کودکان آرزو دارند که تیزتر بزرگ شوند. کلان سالها میخواهند به دوران کودکی برگردند. خانه‌دار شده ها میخواهند از یکدیگر جدا شوند. مجردها آرزو دارند که زودتر ازدواج کنند. صاحبان کسب و کار از شغل داشته اشان می نالند. بیکارها در پی یافتن کسب و کارند. فقیرها حسرت ثروتمندان را می خورند. ثروتمندان از هر روزه تشویشی که دارند می نالند. دیهاتی ها می خواهند زندگی اشان را در شهر گذرانند. شهری ها در فکر گریز از مشکلات و هیاهوی زندگی شهری اند. شخصان مشهور از چشم مردم خود را پنهان می کنند. مردم عادی می خواهند مشهور شوند. سیاه پوستان می خواهند سفید پوست شوند. سفید پوستان خود را گندم رنگ می کنند. جنوبی ها می نالند که چرا ما در شمال به دنیا نآمدیم. شمالی ها می گویند باید هر چی زودتر به جنوب کوچیده رویم. گویا هیچ کس نمی داند که تنها فرمول خوشبختی و خوشحالی این است: قدر و قیمتی داشته هایمان را بدانیم و از آنها لذت ببریم.